خادم نظامی روسی رو شفا داد. And the servant had the lowest status and position in the society. و اون خدمتگزار پایین ترین حد یک شخصیت رو در جامعه داشت. And verses 14 through 17, و آیه‌های 14 تا 17 Jesus healed Peter's mother-in-law. عیسی مادر زن پتروس رو شفا داد. Do you think she was a woman or man? Peter's mother-in-law. فکر می‌کنی مادر زنش مرد بود یا زن؟ It's significant that he healed a woman. این خیلی مهمه و اهمیت داره که اون یک زن رو شفا داد. Because back then, women were looked down upon. چون قدیما به زنها به صورت خیلی بد نگاه می‌کردن و حقیرشون می‌شمردن. People didn't care about helping women. مردم کاری به خیلی اهمیتی نمیدادن به کمک کردن به مردم. In a way, they were outcast. و از یه طریق‌های اونا طرد شده حساب می‌شد. Yet Jesus healed her. اما بازم با این وجود عیسی اون رو شفا داد. The second three miracles, سه تا معجزه دوم Jesus gave peace to the disturbed. عیسی آرامش رو به اون کسایی که آرامش ازشون گرفته شد. Chapter 8, 23 through 27, فصل 8 23 تا 27 he gave peace in the storm اون داخل طوفان آرامش رو by calming the sea of Galilee. دریا رو در روی ساکت کرد. Verses 28 through 34, آیه 28 تا 34 he gave peace to the community اون آرامش رو به جامعه داد. by casting out a demon out of two men. که دیوها رو از بدن دو مرد خارج کرد. So the people of the community did not have to be scared anymore. که مردم اون جامعه دیگه نترسن. And in chapter 9, verses 1 through 8, و در فصل 9 از آیه 1 تا 8 Jesus brought peace in the conscience, the heart, در باطن یک کس رو آرامش در باطن داد. by forgiving and healing the paralytic. با بخشیدن و شفا دادن اون شخص مریض. And then the last four miracles, و 4 معجزه آخر Jesus restored the broken. عیسی اون چیزایی که شکسته بود رو دوباره بازسازی کرد. In verses 18 through 26, در آیه‌های 18 تا 26 he restored a broken home اون یه خونه در هم شکسته رو اونجا by healing the daughter of Jairus. اون با شفای دخترمون رئیس قبیله. And in verses 20 through 22, آیه‌های 20 تا 22 he healed a broken hope یک ایمان در هم شکسته رو شفا by healing a woman with 12 years of bleeding problem and had no more hope. با شفا دادن یک زنی که 12 سال مشکل خونریزی داشت و هیچ امیدی دیگه نداشت. And verses 27 through 34, آیه‌های 27 تا 34 he healed a broken vision اون یک دیدگاه، یک دید شکسته رو by healing a blind man. با شفا دادن یک ناامید. And lastly, verses 32 و to در آخر 34, آیه‌های 32 تا 34 he healed a broken spirit اون یک روح شکسته رو شفا داد by healing a demon-possessed man. با شفا دادن یک مردی که توسط دیوها تسخیر شد. So the miracles of Jesus show two things. معجزات عیسی دو تا چیز رو به ما نشون دادن. One, he's the Messiah that Old Testament prophesied. یک اون مسیحی هست که عهد عتیق گفته پیش بینی کرده. And two, he cares for the needy. و دو اون به نیازمندان توجه میکنه. Sometimes don't you feel like we are the needy? I am the outcast, I am the disturbed, and I am the broken. شما بعضی وقتا فکر نمی‌کنید که من اون طرد شده هستم، من اون کسی هستم که نیاز دارم. And the truth is that Jesus cares for you. و حقیقت اینه که عیسی به شما اهمیت میده. Jesus cares for all of us. عیسی به همه ما اهمیت. Amen? Amen. Let's read Going Deeper. حرکت اعماق. Going deeper? رفتن به اعماق. Yeah, from the commentary. از تفسیر رو بکنید. Okay, the next person. Maybe he's busy preparing. رفتن به اعماق From the commentary.
رفتن به اعماق از 36 رفتن به اعماق. جزامیان و غیر یهودان و زنان توسط بسیار زیادی از مردم یهودی مخصوصا فریسیان منظور و ترک در نظر گرفتن میشیدن. بسیاری از فریسیان هر روز صبح دعا میکردن تشکر میکنند که مرد هستن و یک زن نیستن، یهودی هستن و غیر یهودی نیستن، آزاده هستن و مرده نیستن. Okay, so we're going to look at the first three miracles in detail میخوام حالا به جزئیات اون سه تا معجزه اول دقت کنیم and learn how we should treat others. و یاد بگیریم که چجوری با دیگران رفتار کنیم. Okay, so let's read question number 3. بعد شماره سوال شماره 3 رو بخونیم. ندارید؟ خب نفر بعد بخونیم. بازبینی کنید که معجزاتی که عیسی انجام داده بود را بخوانید. چرا هر یک از این موارد با تجربه به این بی‌احترامی فریسیان به بیگانگان قابل توجه است؟ بیمار چیست؟ Yeah, so the leper had to live away from the community. جزامی باید خارج خیلی دور از جامعه زندگی کنه. And if people come, they have to say unclean and unclean. و وقتی که مردم میمد باید میگفت که من ناپاکم، پاک نیستم. So that they would not be defiled by them. که اونا به وسیله اون ناپاکی که داره نجس نشن. But Jesus, when he healed the leper, زمانی که عیسی اومد اون جزامی رو شفا داد، how did he heal the leper? چه جوری اون رو شفا داد؟ خودش رفت سمتش و ردش رو گرفت. لمسش با قدرت ایمان. He touched it. He touched it. Jesus did not have to touch him. عیسی مجبور نبود که اون رو لمس کنه. He could have just said, be healed. فقط میتونست بگه که شفا بشه. But why do you think Jesus went and touched and healed him? ولی چرا فکر میکنه که عیسی رفت اونجا اون رو لمس کرد و اون شفا داد؟ چون بگه که اون نجس نیست. To say he's not defiled. Yeah, to show his love. که محبتش رو نشون بده. Because the leper was, he had not only the physical problem, چون اون جزامی نه تنها مشکلات بدنی داشت، I'm sure he also had emotional problem. همینطور مشکلات احساسی. Nobody loves me. هیچ کس من دوست نداره. Nobody wants to come near me. هیچ کس نمیخواد حتی نزدیک کنم بشه. I'm good for nothing. من برای هیچ چیز خوب نیستم. Yet this holy God came and touched him. اما با این حال خدای مقدس، خدای قدوس اومد و اون رو لمس کرد. When that happened, وقتی این اتفاق افتاد، I believe he was healed physically, من باور دارم که اون به صورت فیزیکی شفا پیدا کرد. but also his emotional wounds have been healed as well. ولی همچنین زخمای روحی اونم خوب شد. Yeah, so what should we learn from that story? How should we be like Jesus? به نظر ما باید از این داستان چه چیزی یاد بگیریم؟ چه جوری باید شبیه عیسی باشیم؟ show your compassion Yeah, show your compassion, especially to those who feel lonely and alienated by others. محبت و حس همدردی رو به همه نشون بدیم و بقیه مثلا به اونایی که خارج از جامعه هستن خیلی بیرونی محسوب میشن. Yeah, can you think of anybody who is like the leper from the story? میتونید به کسی In فکر your کنید life. که مثل این جزامی باشه That Jesus wants you to go and touch. که عیسی از شما میخواد برید و اون رو لمس کنید. یعنی اطرافمون آره اطرافتون کسی رو میشناسید؟ Let's go touch them with the love of Christ. بیاد با عشق مسیح با محبت مسیح بریم و اونها رو لمس کنید. And also, she said something very important. و همچنین ایشون یه چیز خیلی مهم گفتن. That the fact that Jesus touched him این حقیقت واقعیتی که عیسی رفت و اون رو لمس کرد shows that Jesus will not be defiled. نشون داد که عیسی نمیتونه نجس بشه. But actually, physically speaking,
ولی از نظر جسمانی بخوام حساب بکنیم by touching that leper, Jesus could have contracted his disease. با لمس کردن اون جزامی عیسی ممکن بود که بیماری اون رو بگیره But the leper, he was healed. ولی اون جزامی شفا. And that is a picture of what happened on the cross. این تصویری از چیزی که روی صلیب اتفاق افتاد است. On the cross, Jesus became sin for us, روی صلیب عیسی مسیح تبدیل به گناه شد and we became righteous و ما because of Jesus. درستکار شدیم. It's like changing clothes. مثل این میمونه که ما لباسامون رو عوض کردیم. Suresh have nice clean clothes. من لباسای خیلی تمیزی دارم. I have dirty, smelly clothes. من لباسای کثیف و بدبویی دارم. And then, just like after soccer game, we take it off and then change. و بعد از مسابقه مثل این میمونه که بعد مسابقه فوتبال ما لباسامون در میاریم و عوض کنیم. Now I am clean حالا من تمیز هستم، پاکیزه because هستم. I have his clean shirt on me. به خاطر اینکه لباسای تمیز اون رو میخورم. He's dirty اما من کثیفم. because he has my dirty, smelly shirt. چون من لباسای کثیف و بدبوییش That's what happened on the cross. این اتفاقی که روی صلیب افتاد. He became a sinner اون تبدیل به گناهکار شد and we became righteous. و ما پارسا و درستکار شدیم. Amen? Amen. The second miracle is Jesus healing the centurion's servant. دومین معجزه شفای خدمتکار مرد نظامی روسی. And it's interesting that Jesus cared for a lowly servant. و خیلی جالبه که عیسی برای این خدمتگزار پایین حقیر ارزش قائل شد. And no one would have cared for a slave. و هیچ کسی به یه برده اهمیتی نمیده. Yet Jesus cared enough to heal him. اما عیسی انقدر براش ارزش داشت که اون رو شفا داد. And also, who came and asked for the healing of the servant? و همینطور کی اومد و درخواست شفا برای اون خدمتکار کرد؟ خود نظامی The centurion. Yeah, Roman centurion. فرمانده فرمانده خود اربابش The centurion himself. Yeah, Roman centurion. And he was a Gentile. اون یک غیر نظامی، غیر یهودی. And also, Roman soldier was a friend of Jews or enemy of the Jews. و همینطور به نظر شما یه